سلام رفقا، من میلاد میستیکم و خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امشبم در خدمت شما با یه داستان ترسناک جدید. اگر موافق باشید بریم و داستان امشب رو بشنویم. اسم من ماهانه و چیزی که میخوام براتون تعریف کنم برمیگرده به 4 سال پیش. روزایی که فکر میکردم زندگیم تازه داره روی غلطک میفته و همه چیز داره درست پیش میره، اما اصلاً متوجه نشدم که چطوری پامو گذاشتم توی یه منجلابی که هنوزم وقتی یادش میافتم دلم میلرزه. اون موقع 30 سالم بود. بعد از 1 سال دوستی تازه با نیلوفر به طور رسمی نامزد کرده بودم. من یه کار ثابت داشتم و خب خیلی روی کارم حساب میکردم. من توی یه شرکت نیمه خصوصی مشغول به کار بودم و درآمدم خیلی عالی نبود، ولی برای شروع زندگی کافی بود. عاشق نیلوفر بودم و فکر میکردم همه چیز قرار خیلی خوب پیش بره، تا اینکه یه روز صبح مدیر شرکت صدام کرد. من رفتم اتاقش. اون لعنتی خیلی ریلکس و عادی گفت: ماهان، خیلی متاسفم اما شرایط شرکت جوری شده که باید تعدیل نیرو کنیم. توی لیستی که بهم دادن اسم تو هم بوده و تو هم شاملش میشی. من ماتم برده بود. گفتم: آخه چرا من؟ تا اومدم ادامه بدم گفت: ببین، اصلا موضوع خوب بودن و بد بودن تو نیست. این تصمیمیه که گرفته شده، فقط همین. همون لحظه بود که انگار سقف اتاق ریخت روی سرم. با یه برگ کاغذ و یه لبخند خیلی مصنوعی اخراج شدم. اون روز با یه حال خراب برگشتم خونه. تا چند هفته توی خودم فرو رفتم. نه درست میخوابیدم، نه درست چیزی میخوردم و نه حتی حوصله حرف زدن با کسی رو داشتم. فقط تو اتاقم روی تخت دراز میکشیدم و به سقف خیره میشدم و همش به این فکر میکردم که باید چیکار کنم. تو همون روزا علی دوستم سر و کله‌اش پیدا شد. علی یکی از دوستای جدیدم بود که تازه با هم آشنا شده بودیم. همون روز اومد خونمون و نشست روبروم و گفت: داداش، چی شده؟ چرا این ریختی شدی؟ گفتم: هیچی بابا، اخراجم کردن. تا آخر سال باید پول عروسی رو جور کنم. حالا موندم با این وضعیت چه خاکی تو سرم بریزم. علی گفت: ماهان، تو با این حالی که داری هیچ کاری از دستت بر نمیاد و نمیتونی انجام بدی، اما نگران نباش، من خوب میدونم چطوری حالتو خوب کنم. من با تعجب گفتم: مثلا چطوری میخوای حالمو خوب کنی؟ علی گفت: ببین، تو حالا چیزی راجع به عرفان حلقه شنیدی؟ من گفتم: آره، یه چیزایی کم و بیش شنیدم. علی گفت: من یه چند وقتیه که دارم میرم اونجا. اصلا حال آدمو جا میاره. اونجا تو رو وصلت میکنن به کیهان. تو با من بیا، بهت قول میدم که روبرا بشی. من اونقدر به هم ریخته بودم که اصلا به هیچ چیزی فکر نمی کردم. فقط با خودم گفتم باهاش برم تا شاید کمی حال و روزم عوض بشه. به علی گفتم: حل داداش، باشه بریم. من هیچ وقت فکر نمی کردم همون 2 کلمه اولین قدم به سمت تاریکی باشه. علی گفت: خیلی خوب، فردا شب میام دنبالت، ساعت 8 آماده باش. علی رفت و منم دوباره روی تختم ولو شدم. اون شب نیلوفر اومد و به هم سر زد. من با نیلوفر صحبت کردم و جریان اخراجم رو براش تعریف کردم، اما از جریان جلسه و این چیزا هیچی بهش نگفتم. نیلوفر گفت: ماهان، خدا بزرگه، نگران نباش، یه کار خوب پیدا میکنی.
اصلاً شاید قسمت این بوده. تفلکی کلی به هم دلداری داد. راستش رو بخواید حرفاش خیلی آرومم کرد. با خودم گفتم چرا زودتر بهش نگفتم؟ تمام ترسم از این بود که اگه بهش بگم یه وقت ناراحت بشه. اما نه تنها ناراحت نشد، بلکه خیلی به هم دلداری داد. خلاصه فرداش علی اومد و منو برد به یه خونه یه ویلایی بزرگ نزدیک تهران پارس. کوچه‌اش خیلی خلوت بود. اون خونه دیوارهای سیمانی بلند داشت. رسیدیم جلوی یه درب آهنی بزرگ بود. علی زنگ زد و وارد حیاط شدیم. حیاطی که چند تا درخت نیمه خشک داشت. اونجا خیلی بزرگ بود. دو طرف حیاط درختای بلند داشت که اکثرشون خشک شده بودن. از دور دیدم یه نور زرد کم رمق افتاده روی زمین ایوون. فضای اونجا یه جورایی خیلی سنگین بود. خلاصه وارد سالن اصلی شدیم. داخل سالن 10-12 نفر نشسته بودن. توی سالن همه جور آدم بود، از دختر جوون بگیر تا مردهای سنبالا. یه بوی اسپند و بخور هم توی هوا پیچیده بود. یه موکت قدیمی قهوه‌ای کف سالن بود و چند تا شمع سفید و سیاه روی زمین روشن کرده بودن. انگار آماده مراسم شده بودن. علی اول منو برد به اتاقی که مخصوص لباس عوض کردن بود. گفت بیا ماهان اینو بگیر بپوش. گفتم این چیه دیگه علی؟ اون گفت مگه ندیدی؟ همه پوشیدن، تو هم باید بپوشی. یه لباس سفید بلند بود، ساده و بدون هیچ طرحی. گفتم حالا چرا سفید؟ علی گفت سفید بودنش به خاطر خلوصه. من دیگه چیزی نگفتم و لباسو پوشیدم. وقتی که برگشتیم سالن، اونجا اولین بار بود که استاد سالاری رو می دیدم. یه مرد حدوداً 52 ساله با ریش‌های جوگندمی و موهای بلندی که خوابونده بود رو به عقب. چشمای ریزی داشت. وقتی بهش نگاه می کردم قیافش به همه چیز می خورد الا آدمای معنوی. لباسی که تنش بود برخلاف بقیه که سفید پوشیده بودن مشکی بود و این تضاد از همون اول توی ذوقم میزد. علی منو برد پیش استاد و گفت سلام استاد، این ماهان دوستمه، با اجازتون آوردمش تا جزئی از این حلقه بشه. استاد اول یه نگاهی بهم انداخت، انگار داشت برانداز میکرد ببینه به درد اینجا میخورم یا نه. بعد یه لبخند محوی زد و با صدای آرومی گفت خوش اومدی ماهان، ما اینجا همه با هم یه حلقه ایم و به زودی تو هم جزئی از کل میشی. اون موقع هنوز نمیفهمیدم که منظورش از کل کیهان نیست، بلکه چیز دیگه ایه. جلسه ها همیشه به یه شکل بود. استاد برای شروع اول یکم صحبت میکرد که راستش رو بخواید من یک کلمه از حرفاشم نمیفهمیدم، انقدر که اون در هم بر هم صحبت میکرد. بعدش دور تا دور شمع‌ها رو روشن میکردن. بعدش هم چراغ‌های سالن رو خاموش میکردن و استاد میشست و همگی کنار هم یه حلقه بزرگ تشکیل میدادیم و دست همدیگر رو میگرفتیم. استاد میگفت چشماتون رو ببندید و بعد یه سری وردهای عجیب میخوند. نه فارسی بود، نه عربی بود، نه چیزی که بشه تشخیص داد. وقتی که شروع میکرد صداش یه جوری میشد، یه صدای خشدار و بم، انگار که صداش داره از ته چاه میاد. ما هم به همراهش هرچی میگفت تکرار میکردیم. تنها چیزی که از بین اون حرفا من میفهمیدم یه چیز بود، این که همه میگفتیم ما یه حلقه ایم، ما به شعور برتر وصل میشیم، ما با تاریکی یکی میشیم و خودمون رو به روشنایی تبدیل میکنیم.
ولی عجیبترین بخشش این بود که به هیچ وجه حق نداشتیم چشمامونو باز کنیم. استاد با یه لحن جدی میگفت هر کسی چشمشو باز کنه باعث شکسته شدن حلقه میشه و به نیروی واحد آسیب میزنه. من اما یه شب وسط وردهای یواشکی یکی از چشمامو باز کردم، همون قدری که فقط بشه یکم دید. من همون لحظه بود که دیدم یه چیزی داره دورمون میچرخه. اون هر چی که بود سایه آدم نبود، یه چیزی شبیه به یه مه غلیظ بود. خیلی سریع و بی صدا میچرخید. سریع ترسم چشمو بستم. خیلی ترسیده بودم. سعی میکردم به روی خودم نیارم. وقتی که جلسه تموم شد استاد داشت یه جوری نگام میکرد انگار که متوجه شده بود، اما من چشمم رو ازش دزدیدم. توی راه برگشت با علی از چیزی که دیده بودم بهش گفتم. علی گفت حتما اشتباه دیدی، شاید سایه خودمون بوده. منم وقتی یکم فکر کردم با خودم گفتم شاید علی درست میگه، شاید واقعا سایه خودمون بوده. آخه شمع جلومون بود و سایه‌مونو به اطراف مینداخت. مدتی گذشته بود و من به جلسات میرفتم و کم کم توی رفتارم تغییر حس میکردم. روزا خیلی شادتر بودم و حال روحیم خوب بود، اما شبها دائما کابوس میدیدم. من خودم اصلا متوجه نبودم که چه وضعیتی دارم. درست مثل حالت آدمی رو داشتم که مسته ولی فکر میکنه که همه چیز خوبه و خیلی طبیعی داره رفتار میکنه. بعد از حدود 2 هفته استاد سالاری بعد از جلسه گفت ماهان وقتش رسیده، تو دیگه کاملا آماده ای برای اتصال اصلی. خیلی هیجان زده شدم. گفتم ممنون استاد، کی انجامش میدید؟ استاد سالاری با یه لبخند ریز گفت همین امشب. علی بهم گفت ماهان تو چقدر خرشانسی پسر. گفتم چطور مگه؟ اون گفت آخه من 1 ماه میشه که اومدم، اما هنوز منو نبرده به اتاق اتصال. گفتم تو میدونی استاد اونجا چی کار میکنه؟ علی گفت راستش بچه‌هایی که رفتن اونجا زیاد نیستن، ولی شنیدم که استاد هر کیو میبره اونجا مستقیم به هسته مرکزی کهکشان وصل میکنه. من با این حرفا بیشتر هیجان زده شدم. علی و بقیه بچه‌ها همگی رفتن و من و استاد تنها موندیم. استاد منو برد سمت اتاقی که همیشه درش بسته بود. وقتی که در باز شد بوی تند بخور خورد توی صورتم. اتاق تاریک بود. اولش هیچی معلوم نبود. بعد استاد با یه فندک شمع‌ها رو روشن کرد. وقتی که نور شمع‌ها اتاق رو کمی روشن کرد دیدم روی دیوارها علامت‌هایی شبیه به استخوان نقاشی شده. مجسمه هایی با صورت آدم اما بدون چهره و بدن حیوان گوشه اتاق بود. یه فرش تیره وسط اتاق بود و یه صندلی هم وسطش گذاشته بود. استاد با یه پارچه مشکی محکم روی چشمامو بست. بعدش گفت از اینجا به بعد فقط نفس بکش و هیچ کاری نکن. گفتم استاد واجبه که چشم بسته باشه؟ استاد گفت آره، چون اتفاقی رخ میده که نباید با چشمات ببینی. ما داریم تو رو به کیهان بس میکنیم. من اولش اصلا متوجه نشدم. اون گفت ما، ولی به جز من و خودش کسی اونجا نبود. من نشستم روی صندلی. استاد شروع کرد به خوندن وردهایی خشن‌تر از همیشه. لحنش کاملا عوض شده بود. انگار این صدای خودش نبود. من بعد جور لرزه به تنم افتاده بود. چند لحظه بعد یه دست داغ دور مچ دستم حس کردم.
سریع از جام بلند شدم و داد زدم. گفتم استاد، استاد، اما هیچ جوابی نشنیدم. آخه استاد همیشه دستاش سرد بود. بعد اون دستاش استخونی و لاغر بود، اما این دست فرق داشت. خیلی بزرگ بود، داغ بود. بعد اون دست رفت روی شونه هام و منو نشوند روی صندلی. من دوباره استاد صدا کردم. گفتم استاد چی شده؟ چند لحظه بعد فقط یه فشار شدید توی سینم حس کردم و بعدش همه چیز تموم شد. من بیهوش شدم. وقتی که به هوش اومدم دیدم روی مبل کهنه انتهای سالنم. سرم رو بالا آوردم، دیدم که استاد بالای سرمه و داره به هم لبخند میزنه. اون گفت بهت تبریک میگم ماهان، اتصالت کامل شد، تو دیگه جزئی از کل شدی. ولی من دیگه خودم نبودم. بعد از اون روز نه شاد بودم نه غمگین. هیچ حس خاصی نداشتم. علی رو که دیدم بهم گفت چی شد؟ چی دیدی؟ من گفتم هیچی، چیز خاصی نبود، هیچی ندیدم. علی گفت یعنی چی هیچی ندیدم؟ گفتم استاد چشامو با یه پارچه بسته بود، بهت میگم که هیچی ندیدم. اون روز گذشت. رفتارم خیلی عجیب شده بود. نیلوفر یه روز اومد پیشم و نشست روبرون. دستامو گرفت و گفت ماهان تو چت شده؟ عزیزم چرا اینجوری شدی؟ من گفتم چیزی نشده، اتفاقا خیلی هم خوبم. نیلوفر میخوام یه روز تو رو هم ببرم جلسه. نیلوفر گفت جلسه؟ چه جلسه ای؟ کجا؟ گفتم جلسه عرفان حلقه دیگه. استادش از شاگردای استاد طاهری بزرگه. و همین که اسم استاد طاهری رو گفتم یهو رنگ نیلوفر پرید. اون گفت من استاد طاهری رو خوب میشناسم، تحقیقاتش رو خوندم، برام تعریف کن ببینم اون جایی که میری چه جور جاییه، چی کار میکنید؟ منم شروع کردم براش همه چیز رو تعریف کردم. بعد از این که همه ی حرفامو شنید گفت ماهان استاد طاهری نه شمع سیاه داره، نه اتاق تاریک، نه ورد، نه لباس سفید و سیاه، نه هیچ کدوم از این کارهایی که تو میگی. من گفتم تو نمیفهمی، یه بار باید بیای خودت از نزدیک ببینی. نیلوفر گفت داری اشتباه میکنی عزیزم، عرفان حلقه اصلا اینی نیست که تو داری میگی. یه جای کارت ایراد داره. من هر چی بهش میگفتم نیلوفر قبول نمیکرد و میگفت من راجع به استاد تحقیق کردم، این چیزایی که تو میگی شبیه مراسم جنگیریه تا عرفان حلقه. بلند شو بیا با هم بریم خونه حاج بابا. حاج بابا پدر بزرگ پدری نیلوفر بود. اون یه پیرمرد آروم بود، خدا رحمتش کنه، همین پارسال از دنیا رفت. خدا بیامرز همیشه بوی گلاب میداد و یه قرآن تو دستش بود و در حال خوندن ذکر بود. ولی اون نه دعا نویس بود نه جنگیر، فقط یه آدم خیلی معمولی و مومن و دانا که راجع به مسائل علوم غریبه تحقیق کرده بود و از این چیزا و این کارها سر در می آورد. ما وارد خونهشون شدیم. به محض این که نشستیم نیلوفر باهاش صحبت کرد و همه یه جریان رو براش کامل گفت. حاج بابا چند لحظه توی چشمام نگاه کرد، بعد گفت پسرم تو تنها نیستی، یکی دیگه هم با تو اومده اینجا. من خندیدم و گفتم حاج بابا من با نیلوفر اومدم دیگه، چشم بسته غیب گفتی. حاج بابا یه اخمی کرد و با عصبانیت گفت باشه پسرم، پس میخوای از راه سختش بریم جلو. من یه لحظه نفسم برید.
صدام در نمی آمد. اون زمان همه چیز رو می دیدم و می فهمیدم، اما واقعا نمیدونستم که اختیاری از خودم ندارم. وگرنه توی عمرم حالت عادی من اینجوری با حاج بابا حرف نمی زدم. حاج بابا گفت دخترم اگر اجازه میدی این نامزدت و خودت 3 روز مهمون من باشید و اینجا بمونید. نیلوفر به من گفت ماهان به خاطر من این چند روز اینجا بمون لطفا. میدونم برات سخته ولی این میتونه راه نجاتت باشه. به من گوش بده، بمون. من اولش کمی مقاومت کردم و قبول نمی کردم، اما در نهایت قبول کردم و گفتم باشه. اما خبر نداشتم قراره چه پدری از من در بیا. حاج بابا شب اول وسط اتاق یه دایره نمک کشید و گفت تا وقتی داخل این دایره باشی اون موجود نمیتونه کاملا بهت مسلط بشه. منم نشستم. حاج بابا قرآن رو جلوش گذاشت و شروع کرد به خوندن. تا اون لحظه حالیم نبود، اما صدای صوت قرآنش مثل سوزن به بدنم فرو میرفت. یه دفعه احساس کردم چیزی داره توی سینم میجوشه، یا گرمم میشد یا سردم میشد. تمام بدنم سوزش شدیدی حس میکردم. روی قفسه سینم یه فشار شدیدی وارد میشد. انقدر داد میزدم که از حال میرفتم. وقتی هم که به هوش می آمدم دوباره شروع میشد. معدم پیچ میخورد. انگار نخهای نامرئی تکونش میدادن. نیلوفر طفلک فقط گریه میکرد. یا کابوس میدیدم یا لرزش داشتم. چند بار خون دماغ شدم. وقتی میخوابیدم نیمه شب بیدار میشدم و میدیدم که حاج بابا بالای سرم نشسته و داره زیر لب دعا میخونه. آخرین شب وقتی حاج بابا داشت قرآن میخوند یک دفعه یه درد شدیدی توی سینم حس کردم. سر شونه هام شروع کردن به سوختن، درست همون جوری که پیش استاد سالاری بودم و یه دستی رو روی شونه هام حس کردم. انگار چیزی داشت از داخل پوستم رو پاره می کرد. من یه فریاد بلند زدم. حاج بابا همون لحظه قرآن رو گرفت روی سینم و با صدای بلند یه آیه ای رو خوند و یک دفعه دورم یه دود سیاه غلیظ دیدم که پیچ خورد و از سر شونه هام بلند شد و رفت بالا و محو شد. بعد از اون سینم سبک شد، نفسم برگشت. حاج بابا گفت تموم شد پسرم. من انقدر خسته بودم که تا 2 روز خوابیدم. وقتی این جریان گذشت من حالم خیلی خوب شد. حسی که داشتم خیلی خوب بود. انگار از جهنم آوردنم وسط بهشت. نیلوفر به من گفت ماهان اونا اونجا این بلا رو سرت آوردن. اونا معلوم نیست در روز چند نفر رو دارن اینطوری بدبخت میکنن. اونا هر کی که هستن دارن به اسم استاد طاهری و عرفان حلقه مردم رو گول میزنن، در صورتی که کارهاشون اصلا هیچ ربطی به استاد طاهری نداره. من گفتم حالا میگی چی کار کنیم؟ نیلوفر گفت باید بریم پیش پلیس و همه چیزو گزارش بدیم. من قبول کردم و با هم دیگه رفتیم و با پلیس به ویلا رفتیم. پلیس استاد سالاری رو دستگیر کرد، اما وقتی که بازداشتش کردن یه چیزی گفت که همه رو شوکه کرد. اون میگفت من استاد سالاری نیستم، من صاحب این باغم و اینجا تنها زندگی میکنم. من رفتم جلو و بهش گفتم تو منو نمیشناسی؟ اون جلسات، اتصال به کیهان. اون با یه نگاه عجیب و غریب گفت نه آقا، من شما رو نمیشناسم، اولین باریه که میبینمتون. به خدا من استاد سالاری نیستم. من اسمم محمد رضاست و فامیلیم هم جوادزاده است. اینجا چه خبره؟
پلیس فکر کرد که داره دروغ میگه و نقش بازی میکنه. اونو بازداشتش کردن و بردن. ولی من خوب میدونستم چی شده. به نظرم اون استاد سالاری فیک خودش هم تسخیر شده بود. رفقا، امیدوارم که از این داستان لذت برده باشید. برای حمایت از من فقط کافیه که این ویدیو رو لایک کنید و عضو این کانال بشید. یک دنیا سپاس و شب به همگی خوش.